خدا شکر چه برف زیبایی. وای به به چه برفی. به به چه برفیه. یا الله مادر بزرگ. یا الله مادر بزرگ. مادر بزرگ کجاست؟ مادر بزرگ آتش که روشنه. مادر بزرگ. مادر بزرگ. مادر بزرگ. مادر بزرگ کجا رفته؟ مادر بزرگ. وای مادر بزرگ. مادر بزرگ کجا بودی؟ اه سلام. خوبی سلامتی؟ سلامت باشی. سلامتی و وسیله بردم واسط. خورده بلی زیر درخت بیان که اون برای خوردن زن چیزان دست یخ زده دست در نکنی. ممنون تو. خواهش میکنم. وسیله هم بردم واسط. دست در نکنی. ممنون. هوا سرد بی بخت شدی این وسیله لودی. بله. دست در نکنی. ممنون تو. ای بلیلی که هنگیسی نون و شیر و قند و ممنون. دست در نکنی. ای بلیلی همونو بخن رتنش دست در نکنی. ممنون تو. خواهش میکنم. کاری که نکردم. داشته بقیسی با گونه خورده بلی برم بزرون دارم کنم. آره اومدم روشن بود. مادر بذار یه غذای درست کن. باشد سشتا. بخور تا بری میزم. باشد سشتا. میزم هم نداری؟ هیز من نیستو. آره سامنا تو بودی یعنی نونه دست بله. در نکنی. خواهش میکنم. ممنون. میتونی شیره. شیری شیر پاکتی. دست در بله نکنی. خواهش میکنم. ممنون تو. اینه هم قنده آره دست در نکنی. ممنون. ممنون تو.
لبوی. ممنون، دست در نکنی که نه برام آورد. خواهش میکنم. ممنون. شا ایره نفت هست؟ نه ده نه اه. ولی کنی من تشوار شیر جه کنی هر کدومشو دوست داری. تا خودش جه کنی اوه برو تا برم برف کنم داخلش بیارم. مادر بزرگ. خورده برف خواهی تا برم. شو بشورو میشه او شو برفیز ماشتش. نکنه من خواهش کنم. خسته شدی تا من برم. آره. نه ماشین گیرم نکرد تا با خودم آب بیارم. خدا من که راهم طولانی بود. چه برف زیبایی. بفرما مادر بزرگ. دست در نکنه خواهش کنم. زوره بو بو راسته نخورده ای برفی ریتی چی کنه سیکو اه. ها ایرتی چی کنه باید براتو نکنه بیا. بروتون شراوش برا اینو تو نکنه انا عفانه دیرو رومای مزاو سرا اه. رومای مزاو دورونه برام اه دستش هم در نکنه. در نکنه وما پوست بطانه تيجون بطانها وما نميلو بودن شغل ما بيسه آها. بطن وغاص لكلي هم ناراتو نگفت چرا این چهر نیومدم؟ جو همو مادرم نیلشتون بیان اه. بترس مادرم داشتم مادر من هی هستم زندگی آها. بطاقة ميخي كي هستم گفتم
الان کم کم داره برف میزنه. این 2 روز هم داره برف میزنه. خیلی برفش آره. شدیده. هم خدا شکرت. الحمدلله خدا شکر به نعمت زی. آره. هوا زیاد سرد نیست اینجا نه؟ که برف میزنه. بارون سرده. بارونش سرده. آره. آره. برفش خوبه. الحمدلله خوبه. همه داره تکلیف. مادر بزرگ مواظب باشه و نخوای زمین. آره. ها؟ لیز. آره. مادر بزرگ میگم وسیله چیزی مثلا داری که به واسط بخرم؟ هر وسیله که نداری به هم بگو تا فردا واسط بخرم. دست ده نکنی ممنون. خواهش میکنم. همه چیز اعتاری که مثل میکنی حمایت میکنی خود بینانیه. ممنون کنی. خواهش میکنم. نه گفتم اگه وسیله چیزی نداری به هم بگو تا فردا واسط بخرم بیام. باشه اجازه نه باش. این کاشو لیز آره. خب گو ترسم مادرم داشتم به روز ماوی هیچی غیر اضافه بیرونه برای ماوی بی ما یکی دی اصوی چه گو بسهانه گو بسهامه نمیرو و ان رسوشان را مدرسه با یه بچه هم
هم کاشون هم چلیاسون انشالله خدا کمه چشکنه هم کمه چشکنی ها باشو آره همین طرف رو بزن بیا پای تا آب چیزی نکنه من باز کنیم آشو به حاضی آره دكتور عشان برفنا خیلی برف زد همه جا تمیز کن یه لیز نخوری به زمین
نه نه Zeynep ruhum iriyor bulan bir ayrı şey iri tesne var bu. Şey iri acayip soğuk bir rom. آره Ha bad ruhum. Çekmemiş burası. Elimi baskın. Nasıl? آره حواس خیلی سر Şu. Ölüler istifade etini bulmayı ma maaşı dirizi şahı vecile diyor şahı vecile ne şahı راه طولانی و دیر و آره راه هم طولانی ماشی هم چه دیره جیری ها آره تا بخوای بیایی هم زنگ بهشون زدن گفتم ماشینمون خراب میشه که برف بود بلی الان 2 روز ماشین گیرم نکردیم خودم دارن را اندازه دارم خواهش میکنم الحمدلله برشن خوبه خدا را شکر این نعمت زی آره خدا شکرت
مادر بزرگ پاهاتو گرم کن. پادامون همینه هست. هیچ چفش من اینو بیده خرابه بیده یه نیست. اه Vamos então. Vamos. هوا خوبه و بی بعد جد اینکه ناسیو درستش کنه. آره. ای کار هم دست پای این بازه نشونه. خانم بله جان. بفرم عزیزم. خیلی ممنون، دست در نکنه. بخیر نوشتون بخیر عزیزم. خیلی ممنون. بفرما. خیلی ممنون. دست در نکنی. خواهش میکنم. یه نودسی. خواهش میکنم. گوسنا میرن معنی بلی بیار خدمتش. دتی چومیده. بفرما بخیر. خیلی ممنون، دست در نکنه. دست در نکنی.
خواهش میکنم. بیارم با کنیم اینجا داشت خیلی نفعه و بیاره
شروع بس نسلها الفاهم منه مادر بزرگ میگن الان دیگه شب شده تا فردا بریم هیزم. فردا بریم مسجد آره. سنده آره بس نشو مدوری تا فردا خراب بزرگ آره انا حالا آب نشده؟ هلا انا بیا پیدا خاطر او بچه میخوای لباسات بشوی؟ آره ولی خانی باصله بشرو اگه تونستم فردا واسه آب میارم. دست در نکنی خواهش میکنم. ممنون مادر بزرگ ولی اگه وسیله چیزی نداره به هم بگو تا بیارم وسط فردا. یه خورده اینجا سوی نداری؟ چایی؟ ها خب مکرانی خب یه خورده برام وسیله بیا باشه چشم. yani دوباره ببینیم شنو بشورم یا اینا داره تک میکنه. aynen herkesinkini ben بعد خود دوری بیارم روزو میلیون نه آره شل شده هم ریختیم دوباره شله من ازش.
برفش رو زم کن. آره. خب آدم برفی درست کنی؟ بله. آدم برفی درست کنم. درست کنم. بیارم برف بیارم حالا برفی درست.
خیلی خوشگل شد. الان خوبه. تا برین دستش رو از چوبش کنم. هم سانتشون کن بفرم. هم سانتشون بذار داخل.